سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من محمد هستم از تاجیکستان. درباره خواندن روش نماز پنجگانه، ما در مقصد تاجیکستان وقتی نماز خواندن بخواهیم که رفع عدن کنیم در نماز همون و پامون با پای برادرامون بچسبونیم سقط در کتف با کتف و مقصد پاچه همون طبق سنت اگر پاچه بروکمون کلته باشد اگر ما را سلفی گفتد بدبینی میکنند و پایهایشون رو و کتفهایشون رو از تن ما دور میکنند که تا که ما در صف جیج نباشیم و ما رو مقصد در نمونده سلفی و خیل گفتم مذاق میکنن. مقصد ایبر ما دور میشه و بعد ما مقصد میگیم که بعد نماز فرض بود کردن باید که آدم خودش تسبیح بگردونه و دعا کنه و بخیزه سنت شبت بخونه یا که در خونش بخونه او مقصد کاری او همه که انا شما سنتتون نمیخونین، انا شما چی با دعا نمیکنین، مقصد شما یکم گروه شدیسین شما فیدنه میخواهین در بین ما. اما خیلی گپوی مقصد بسیار دقیق بچه ما میگن ما را مقصد در همه جا سلفی نمو کرده مقصد بدنو میکنن. ما اما میخواهیم که ما طبق سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نماز بگذاریم و به حضور گل نمازهای خودمون را ادا کنیم. ما با همه برادران اهل سنت برادر هستیم، ما نه سلفی، ما سلفی چیه نمیدونیم، ما را همچنان سلفی نم کردن و ما را مقصد ای معرکه گویا که دور کردن دیگه گپی ما را حتی گوش هم نمیکنن که حتی او گپ نزد که او عقیدت و ایران میکنه ترا میکنه سلفی. هیچ که ما میگیم که برادر تو پوچت کلته کن از بجیلک پود و در صف نماز باید با یکدیگر زیج باشیم، ما ریش باید داشته باشیم و باید که دوی سه دعا بعد نماز نکنیم و مقصد سر قبرستان اگر رفتیم مقصد برای عبرت گرفتن بریم در قبرستان های شیشته آیت نخونیم. همین گپا را با برادرای مقصد تاجیکان هم میگیم. ما را سلفی گفته مقصد هم خیلی اینوی دید میکنن. اگر ما هم یکم گروهی نیستیم، ما یکم جو سرجم هم نشدیم نسبتی یا یکم تیوری بینیم و یکم بدبینی بینیم و یکم مقصدی غرضی هم نداریم. حتی اگر قبول نکنن لااقل ما را همچنین مقصد شما از شبکه همین نمودای مقصد طبق 4 مذهب نماز خوندن و مقصد سنت های صحیح بودن رسول الله صلی الله علیه و سلم پیشنهاد کنیم که ما بین یکدیگر اختلاف نشه و ما را بدبینی نکنن. ما مقصد برادر یکدیگر هستیم، همه در یک صفیم، ما الله یک و یگانه را پرستش میکنیم و هر چی که بخواهیم ای الله میخواهیم. و سلام علیکم برادر گرامی محمد انصاری. میخواهم که شما نماز رو خودتون بخونید، هم تنهایی هم جماعت شده مقصد برای یاد دادن برای مردم تاجیکستان پیش درو شده خودتون نماز جماعت بخونید که مردم ببینن که مقصد همین مقصد به شما اعتقاد دارن، شما را گوش میکنن و اگر یک کس دیگه باشه میگه اون اوش سلفیه بوده مقصد بون شاید که امو فکر اندیشه خچونده بروند. شما خودتون پیش بدروین و برادرای دیگه از خفوتون مقصد یک نماز جماعت مقصد بخونین برای سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم و در شبکه پیشنهاد کنین هر یک مقصد یک شبونه روز ده یک وقتی معین ده مقصد نه دیر نه بر وقت شبونه ده ساعتای مقصد تقریبا 9 مردم از کار میآیند در گرد تلویزیون میشینن شیشته هم را تماشا کنن و بدبینی یکدیگر را کم کنن. اخی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر محمد انصاری، ممنون عزیزم محمد.